سلام و عرض ادب و احترام خدمت تمام محصلین دکتر صاحبای عزیز که کانال یوتیوب و همچنان صفحه فیسبوک ما را تعقیب میکنیم. با تعقیب در موضوعات قلبی در بخش‌های فارماکولوژی و میکروبیولوژی امروز اولین لکچر از بخش کاردیوواسکولار سیستم داریم، فیزیولوژی قلب، که صداهای قلبی رو ما برش وقت اختصاص دادیم چون که از این بخش زیادتر در امتحانات سوال میاد که در مورد S1، S2، S3، S4 همچنان اسنپ های قلبی مرمر سوالات زیاده در امتحانات میاد. خواستم در این مورد صداهای قلبی لکچر ما تهیه بسازیم تا مفید واقع شود. صداهای قلبی میتواند که نرمال باشه و همچنان اب نرمال. صدای قلبی میتواند نرمال باشه و همچنان اب نرمال. ما 4 صدای نرمال قلبی داریم که اولش از S1 و همچنان دومش از S2. میریم میشنیم. As I mentioned before, قسمی که شنیدیم صدای اول قلبی، صدای کدام؟ S1. S1 زمان با این صدا با وجود میاد که مایترال و همچنان ترایکاسپید والف چی کنه؟ بسته شود. به خاطر از اینکه ذهنشین شود هیچ وقت یادمون نره ما صدای S1 داریم و S2 داریم. مایترال ترایکاسپید در بالاتر قرار داره و همچنان ما اینجا اورتیک والف داریم و پولمونری والف. همیشه اگه S1 در امتحان سوال میاد S1 چگونه صداست چگونه با وجود میاد؟ از بسته شدن مایترال در بالاتر است و همچنان ترایکاسپید. S2 از باعث بسته شدن کدام والف؟ والو پولمونری و همچنان اورتیک. این دو سوال زیادتر در امتحانات است که میشه که شما از یاد کنید. صدای سوم قلبی که نرمال است S3 است. S3 میتونه صدای نرمال قلب باشد، اما در اشخاصی که از 35 سال عمرشان پایینتر است و بین 35 تا 40 سال هم بعض رفرنس ها میگن. صدای سوم قلبی چه وقت با وجود میاد؟ یکی در اطفال زیاد با وجود میاد به خاطر که امی بطیناتشان درست اکسپاند نمیشه و زود پر میشه، رپید فیلینگ، از این خاطر S3 با وجود میاد. و همچنان در کسایی که ورزشکار است و خانم های حامله. صدای چهارم نرمال قلب که هستن اما از خود یک شرایط داره، در کدام اشخاص این نرمال بوده میتونه؟ در افرادی که سنشان از چند بلند است؟ از 40 ساله بلندتر است. در این اشخاص هم صدای چهارم قلب نرمال مد نظر گرفته شده. به خاطر که SSA را ما خوبتر بشنویم چون که فرکانسیش بسیار پایین است، بهتر است که از استاتوسکوپ، از بل استاتوسکوپ استفاده کنیم. و همچنان SSA در کدام پوزیشن خوب درست شنیده میشه؟ لاترال دیکوبیتوس پوزیشن و همچنان بسیار زیاد بلند شنیده میشه در ناحیه اپکس که حالا میشنویمش. S4 چه وقت میتونیم درست بشنویم؟ زمانی که بوتین، خصوصا بوتین چپ بسیار زیاد استف یعنی شخ گرفته شده باشه، در این حالت ما S4 میشنویم. زمانی که بوتین چپ چی باشه؟ استف یعنی حالت گرفتگی داشته باشه. دوم، زمانی که لانگ استندینگ هایپرتنشن، یک شخص بسیار زیاد مدت طولانی میشه که هایپرتنشن داره و همچنان هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی. و در اشخاصی که دایستولیک هارت فیلر دارن، ما سیستولیک هارت فیلر هم داریم، دایستولیک هم هارت فیلر داریم. دایستولیک هارت فیلر چه قسم؟ زمانی که خون درست به قلب نبیاد. سیستولیک هارت فیلر که قلب خونه نکشه بیرون. و همچنان یه هر از اینا در استپ اول یوسیمیلی هست، شما میتونین از رفرنس دیدین. و همچنان صدای چهارم قلب از باعث rapid lead filling of left ventricle due to atrial cake، یعنی زمانی که از بطن چپ درست چی نمیشه، به وقتش پر نمیشه، این صدا را به وجود میاره. و صدای S4 که از در اشخاصی که atrial fibrillation داره شنیده نمیشه. همچنان صداهای غیر نرمال یا ابنرمال هارت ساوند ما
پس میتونیم بگوییم SSA شرایطش در نظر گرفته و همچنان SS4 صدای ابنرمال قلبی ماست. اسنپ همچنان صدای ابنرمال یا غیر نرمال قلبی است. اسنپ در وقت دایستول شنیده میشه که یک های پیچ ساوند است و از باعث باز شدن مایترال و تریکاسپید به وجود میاد. دیگه ابنرمال هارت ساوند که ما داریم کلیک است. کلیک همچنان از صداهای غیر نرمال قلبی است. پریکاردیال رب همچنان یک صدای ابنرمال است و همچنان پریکاردیال نات. و در آخر بسیار مشهور مرمرها همچنان صداهای ابنرمال قلبی است. تشکر.